ساقیا خون جگر در جام کن، گر نداری درد از ما وام کن. میدونم که گناهان من بسیار شده و این گناهان برای من آبرویی در پیشگاه تو باقی نگذارده است، اما ما بدین در نه پی حشمت و جاه آمدیم، از بد حادثه اینجا به پناه آمدیم. رهرو به منزل عشقی و ز سرحد عدم تا به اقلیم وجود این همه راه آمدیم. میرمد آبرو ای ابر خطا پوش بباک، که به دیوان عمل نام سیاه آمدیم. پروردگارا دل به رحمت تو دارم با همه فراوانی گناهانم. مگر ما غافر ذنوبی غیر خداوند داریم؟ ما که غافر ذنوبی نداریم جز خداوند. ما که کلیسا نیستیم که بریم یک شنبه در کلیسا بنشینیم پیش پدر روحانی اعتراف کنیم، صندوق کلیسا رو هم شارژ کنیم، او هم بگه دیگه تمام شد دیگه، تو گناهانت بخشیده شد، پاک و پاکیزه، برو تا یک شنبه آینده. خدایا و من یغفر الذنوب الا الله، تویی که فقط. امام جواد تو مناجات شد میگن الهی تجد من تعذب و غیری، خدایا اگر تو بخوای غیر از من کسی دیگه ای رو عذاب کنی داری. اونقدر شمر و یزید اینها هستن که عذابشون کنی که نوبه ما نمیرسد. چقدر با ذکاوت و زیرکی میگن امام. اما من کسی ندارم که بخواد منو ببخشه جز تو، لذا چاره ای نیست دیگه، باید منو ببخشه دیگه.